آقا گربه سیاه داشتی شما؟ یه کشتیگیر خارجی یا داخلی که هر بار بهش خوردین باختین؟ گربه سیاه که نه. من بله یه رقیب مستقیمی داشتم، آرتور تایمازوف روس که از ازبک کشتی میگرفت. حالا بعد از که دوران قهرمانیمون تموم شد تمام مدالاش هم گرفتن دیگه، یعنی دوپینگ کرده بوده. ولی خب لذتشون بود که همون پای اون لحظه مدال رو بگیری. حالا مدال المپیکش هم گرفتن دادن به کمیل قاسمی و چند تا کشتیگیر دیگه روسان بودن. خب اون حسرت تو دلم بود که هیچ وقت نتونستم ببرمش. حتی من تو مسابقات جهانی باکو هم تا ثانیه آخرم ازش جلو بودم ولی خب کشتی رو باختم. شما یه کار جالب میکردی، سنگین وزن بودی ولی وقتی میبردی پشتک میزدی. من قشنگ یادمه، خیلی باحال بود. یه سنگین وزن این هم کشتی گرفته، تایمو تموم کرده، برده، بعد یه پشتک هم میزنه. اصلا کیف میکردم وقتی نگاه میکرد. من که کشتیگیر خیلی خوبی نبودم ولی خب لطف خدا شامل حال من. چرا آقا کشتیگیر این همه قهرمانی، این چه حرفی شما داری میزنی؟ اکثر دوستایی که اون چیزی رو که از من به خاطرات داره همین پشتک واروه بود که لطف خدا شامل حال من شده بود که میتونستم این وارو رو خوب اجرا کنم. آقا این واروه ولی یه مسابقه بود، میدونستیم که میدونستیم مسابقه رو نمیبره. قبل از پایان بازی اول بازی پشتک رو زدی نه؟ کدوم مسابقه بود؟ مسابقات بازی آسیایی بود، دوحه قطر بود، با آرتور تایمازوف بود. بعد من تو این معمولا که سالن مسابقات بری یه راهرویی رو، واقعا اون راهرو خیلی سخته. الان اتفاقا با امیررضا داشتیم میومدیم گفت بابا این راهرو چی یادت میاد؟ گفتم که تونلی که دو تا حریفا و با مربی‌ها که میخوان از این تور رد بشه اینا. آقای حیدری بهم گفت که فردین رفتی بالا زره چشمشو میخوای بگیری تو همین اول کشتی وارو بزن. آقا ما این وارو رو زدیم اینا دیگه ولمون نمی‌کرد دیگه. خیلی دنبال بودم که تایم تمام بشه، تایم نمیشه. اتفاقا امروز داشتیم میومدیم 11 هیچ باختین اون بازی رو. 11 هیچ خیلی قوی بود اون موقع. من هر چیزی رو که تو کشتی باید رعایت می‌کردم رعایت کردم. واقعا دیگه زورم بهش نمی‌رسید. حالا بعدها مشخص شد که حالا کار ناجوان مردانه و نمیدونم با دارو اینا ما که از حق خودمون گذشتیم. ان شاء الله خدا حافظ. اگه امروز اشاره کنم توی صحبتاش این که داشتیم میومدیم تو جاده بودیم یه صحبت اصلا همین شد. الان گفتی من تعجب کردم، گفت که ما شانسی که آوردیم اون زمان سوشال مدیا اینقدر قوی نبود و یعنی اگه اینا مثلا وایرال میخورد اوه مثلا